امشب در 24 انتقاد مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی از شفاف نبودن برنامه هسته ایران. رافائل گروسی گفته تهران مدعی برای ساخت بمب همه چیز داره اما سرهم نشده، اما آژانس از این پیشرفت‌ها بیخبره. تلاش تهران برای تضمین فروش نفت خام. آرگوس میدیا میگه ایران با ایجاد ارتباطات پالایشگاهی به دنبال محافظت از خودش در برابر تحریم هاست. نشانه‌های مثبت در نشست مقامات اطلاعاتی آمریکا و اسرائیل در قاهره. تلاش مصر و قطر برای دستیابی به آتش‌بسی 6 هفته‌ای. و مسیر دشوار تشکیل دولت ائتلافی برای احزاب بزرگ پاکستان. حزب وابسته به عمران خان میگه در ائتلاف با احزاب کوچک دولت تشکیل میده. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. رافائل گروسی مدیر کل آژانس بین‌المللی انرژی اتمی گفته ایران در مورد برنامه اتمیش کاملا شفاف نیست. او در واکنش به صحبت‌های اخیر علی اکبر صالحی رئیس پیشین سازمان انرژی اتمی ایران که تلویحاً گفته بود جمهوری اسلامی قطعات مورد نیاز برای ساخت بمب اتمی رو در اختیار داره، گفته یک مقام رسمی بلندپایه ایران میگه تهران همه چی داره اما هنوز سرهمبندی نکرده. گروسی خطاب به تهران گفته که به آژانس هم اطلاع بدید که چه چیزی در دست دارید. اگر ایران می‌خواهد برنامه هسته‌ای داشته باشد مشکلی نیست، اما باید یک سازوکار بازرسی و نظارت متناسب با فعالیت‌های هسته‌ای ایران وجود داشته باشد. اما آنها پاسخگو نیستند و همکاری که باید با آژانس داشته باشند را ندارند. آن هم در حالی که همکاریشان را باید با آژانس بیشتر می‌کردند. فرهاد رضایی تحلیلگر ارشد مؤسسه فیلوس در نیویورک از اتاوا با ماست. آقای رضایی چطور می‌بینید روی کردی که الان آژانس در مقابل جمهوری اسلامی داره، به خصوص با توجه به اینکه محدودیت‌های زیادی برای بازرسی‌های اونها وجود داره از یک طرف و از طرف دیگه چهره‌های مثل علی اکبر صالحی حرف از این میزنن که ایران تمام المان‌های لازم برای ساخت بمب اتمی رو داره؟ بله، درود بر شما آقای فرزاد. ببینید واقعیتش تا جایی که ما خبر داریم خب دسترسی بازرس‌های آژانس بین‌المللی انرژی اتمی به سایت‌های اتمی ایران کاملا قطع شده و مدت زمان زیادی هست که اینا اصلا اطلاع ندارن که چه اتفاقی داره اونجا میفته. ایران چقدر تونسته از آخرین باری که راستی آزمایی شده، آخرین باری که بازرسی شده، چقدر پیشرفت کرده. جدای از این مسئله، این که خب جمهوری اسلامی هنوز خیلی از سوالهای قبلی که آژانس داشته هنوز اینها رو پاسخ نگفته و به نظر من این یک مسئله کاملا جدی هست و جدی‌تر از اون همین مسئله آقای صالحی که اخیراً صحبت کرده بود. به نظر من این دو جور میشه نگاهش کرد. اول این که خب این میتونه یه تهدید باشه، یعنی در واقع تهدید آمریکا و اسرائیل باشه برای این که در واقع این پیام رو برسونن که اگر شما از زدن گروه‌های نیابتی تو منطقه خاورمیانه دست بر ندارید، ما هم مثلا میریم ساخت دنبال بمب اتمی. یعنی این در واقع میتونه یه تهدید باشه. دلیل دومش اینه که راستش من فکر میکنم که مسئله یه مقداری واقعی تر از این هست و ممکنه جمهوری اسلامی در واقع تصمیم گرفته باشه که خط قرمزهای اسرائیل و ایالات متحده رو رد بکنه و اقدام به ساخت سلاح اتمی بکنه و این مسئله به نظر من اصلا سورپرایزینگ هم نیست، به خاطر اینکه شرایط امنیتی منطقه خیلی عوض شده نسبت به گذشته. چه اقدامی به نظرتون آژانس میتونه در ادامه انجام بده در شورای حکام یا مراحل بعدی اگر ایران به همکاریاش رو بیشتر نکنه؟ ببینید، من فکر میکنم که آژانس بین‌المللی انرژی اتمی فی نفسه خودش کاری نمیتونه انجام بده. کاری که باید انجام بشه به نظر من ایالات متحده و کشورهای غربی هستن. اینا باید به جمهوری اسلامی باید فشار بیارن که اجازه، یعنی در واقع فشار بیارن که همکاریاشو با آژانس اثر بگیره. آژانس به خودی خودش نیروی قهریه نداره که کاری نمیتونه بکنه. ایالات متحده اینجا نقشش خیلی مهم هست، کشورهای اروپایی نقششون خیلی مهم است که فشار بیارن به جمهوری اسلامی. ولی خب همونطوری که ما میدونیم، ببینید ایالات متحده و اروپا الان توجهشون جای دیگه است. تمام تمرکزشون روی روسیه است، روی اوکراین. ایران چی؟ خود ایران چقدر تمایل داره الان؟ به چی؟ به ساخت سلاح هسته‌ای؟ نه، به بازگشت به مذاکرات. راستش من فکر میکنم که ببینید یک نگاه واقع گرایانه اگه من بخوام داشته باشم اینه که میگم چون شرایط امنیتی منطقه خیلی عوض شده
من فکر میکنم تمایل جمهوری اسلامی در حال حاضر بیشتر به ساخت سلاح هسته‌ای است تا به مذاکرات، به خاطر اینکه جمهوری اسلامی الان به این نتیجه رسیده که نوع واکنش کشورهای غربی، امریکا و اسرائیل نسبت به جنگ‌های نیابتی خیلی عوض شده. اونها دیگه مماشات نمی‌کنن، دارن کاملا میزنن، گروه‌های نیابتی رو قیچی می‌کنن. بنابراین احتمالاً به این نتیجه رسیده باشه که خب تنها راهی که بشه اینها رو از زدن گروه‌های نیابتی منع بکنه، باز بداره، همین ساخت سلاح هسته‌ای است. بنابراین به نظر من مشوق‌های زیادی الان برای جمهوری اسلامی هست برای به دست آوردن سلاح اتمی. ممنونم از شما. فرهاد رضایی، تحلیلگر ارشد مؤسسه فلوس در نیویورک از اتاوا با ما. و اشاره بکنم که در بخش دوم برنامه 24 امشب هم مفصل به همین موضوع می‌پردازیم. بنابر گزارش‌ها، جمهوری اسلامی در میانه تحریم‌ها با هدف تضمین تقاضا برای نفت خام ایران به شبکه‌ای از آنچه پالایشگاه‌های فراسرزمینی در سوریه و ونزوئلا خوانده میشه رو آورده. آرگوس میدیا میگه ایران به دنبال ایجاد ارتباطات پالایشگاهی تا از خودش در برابر تحریم محافظت کنه. بنا به این گزارش، استراتژی تهران اینه که کار با این پالایشگاه‌ها وابستگی اونها رو به نفت خام ایران بیشتر میکنه و این در صورت فشار تحریم‌ها باعث میشه پالایشگاه‌ها نتونن خرید نفت خام ایران رو متوقف کنند. یک مقام شرکت ملی پالایش و پخش فرآورده‌های نفتی ایران به آرگوس گفته بزرگترین مزیت پالایشگاه‌های فراسرزمینی تضمین به گفته او بازارهایی برای فروش باثبات نفت. در این گزارش با استناد به اطلاعات شرکت اطلاعات انرژی ورتکسا آمده که ایران پارسال به طور متوسط روزانه 1,300,000 بشکه نفت خام تولید کرده و چین مشتری اصلی اون بوده. دالغا خاتینوغلو، کارشناس انرژی از باکو با ماست. آقای خاتینوغلو، چقدر واقعا به نظرتون میتونه کمک بکنه به فروش نفت جمهوری اسلامی تأسیس پالایشگاه‌هایی در سرزمین‌های خارج از قلمرو ایران مثل ونزوئلا، مثل سوریه، با توجه به اینکه بیشتر نفت نه اونها بلکه چینه که الان داره خریداری میکنه؟ بله، عرض سلام دارم. ایران در واقع 1,300,000 بشکه در روز پارسال صادرات نفت داشت. 1,200,000 بشکه به چین بود و 100,000 بشکه هم به سوریه. تا ژانویه سال 2023 ایران صادرات میعانات گازی به ونزوئلا داشت، اما آخرین محموله در مارس پارسال تحویل داده شد و دیگه ونزوئلا میعانات گازی از ایران دریافت نمی‌کنه. طبق اطلاعاتی که من از یه منبع در تانکر کرکرز، شرکت تانکر کرکرز که ردیابی میکنه نفتکش ها رو دریافت کردم، ظاهرا علت قطع واردات میعانات گازی ایران توسط ونزوئلا هم بدهی معوق ونزوئلا به ایران بود. حالا ایران تلاش میکنه که ونزوئلا و سوریه روی هم رفته 5 پالایشگاه دارن که اینا یا بسیار کمتر از ظرفیت فعالیت میکنن یا از کار افتادن کلا. اگر ایران بتونه پالایشگاه‌های اونا رو، یعنی پالایشگاه هومس و بانیاس در سوریه، پالایشگاه الپالیتو، کاردون و آموآی در ونزوئلا رو بتونه ایران دوباره راه اندازی بکنه، حدوداً 1,000,000 بشکه میتونه نفت به اینا صادر بکنه. اما خب ما میدونیم هر دو کشور با بحران مالی مواجه هستند و راه اندازی این پالایشگاه‌ها میلیاردها دلار سرمایه نیاز داره و همچنین اینا اینکه بتونن اصلا پول نفت ایران رو پرداخت بکنن هم جای سوال هست. خود این کشورها هم با تحریم‌های کمی روبرو نیستن. چقدر این ادعا که ایران از اونها برای دور زدن تحریم‌ها استفاده میکنه به نظرتون درسته؟ خب ایران تنها کاری که در ونزوئلا کرده میعانات گازی تحویل داده و نفت فوق سنگین ونزوئلا رو دریافت کرده به چین صادر کرده. سوریه هم فقط نفت ایران رو دریافت میکنه. لذا اینها نقشی در دور زدن تحریم‌های ایران ندارند. فقط ایران امیدوار هست، در مقاله آرگوس هم به این اشاره شده که
ایران امیدوار هست نفت تحویل بده، هر وقت اینا پول داشتن پول رو تحویل ایران بدن. آقای خاتین‌اغلو، الان یه ذره تحریم‌های آمریکا به خصوص سر بحث انرژی ایران داره بیشتر میشه بعد از این تنش‌ها در خاورمیانه. چقدر فکر می‌کنید که اون میتونه معادلات ایران رو عوض بکنه؟ بله، در واقع در سال پایانی ریاست جمهوری دونالد ترامپ صادرات نفت ایران به 350,000 بشکه سقوط کرده بود. بعد از روی کار آمدن دولت جو بایدن و اینکه امیدوار بودن با شل کردن تحریم ها ایران رو ترغیب بکنن که بیاد سر مذاکره و بر دوباره این برجام رو احیا بکنن، صادرات نفت ایران افزایش پیدا کرد. پارسال به 1,300,000 بشکه رسید. البته قبل از تحریم ها 2.5 میلیون بشکه در روز ایران صادرات نفت داشت. در حال الان دوباره نشانه های زیادی وجود داره که دولت جو بایدن داره تلاش میکنه شرکت های چینی رو یا با ترغیب یا با تهدید مجبور بکنه که واردات نفت از ایران رو به شدت کاهش بدن. ممنونم از شما. دالغا خاتین‌اغلو، کارشناس انرژی از باکو. ممنون. 4 روزنامه‌نگار بازداشت شده فردای اقتصاد که بعد از 4 روز بازداشت گروهی در تحریریه به مکانی نامعلوم منتقل شده بودند، به بازداشتگاه پلیس آگاهی تهران معروف به آگاهی شاپور منتقل شدند. به گزارش هرانا این افراد دوشنبه از آگاهی شاپور برای بازجویی مجدد به ساختمان این رسانه برگردانده شدند و نیروهای اطلاعاتی بعد از تفتیش محل اونها رو به بازداشتگاه برگردوندند. این گزارش میگه مرداد عسکری، نیکان خبازی، علی تسلیمی و بهزاد بهمن نژاد همچنان از دسترسی به وکیل محرومند و مسئولان در پیگیری خانواده‌ها جواب روشنی درباره وضعیت پرونده اونها نمیدن. لیلی خامنه، روزنامه‌نگار اقتصادی از فرانکفورت با ماست. خانم خامنه، همچنان در حاله از ابهام هستش که دقیقاً اتهام اونها چه هست، چرا بردنشون، چرا دوباره آوردنشون به دفتر و دوباره بازگردوندنشون به بازداشتگاه. سلام و عرض ادب. البته من باید به لیست شما فکر میکنم 2 نفر دیگر رو هم اضافه بکنم. آقای علی نوریان هستند که از سهامداران عمده فردای اقتصاد و در گروه مالی کیان از مدیران عالی رتبه هستند و آقای ملک پور، ایشون هم هنوز مشخص نیست که دچار چه وضعیتی هستند. البته که ما در حال حاضر میتونیم بگیم که این افراد دچار ناپدیدسازی قهری شدن، یعنی اینکه نهادهای امنیتی فعلا در مورد اونها هیچ اطلاعاتی رو نمیدند. اما آنچه که مشخص هست در طول هفته گذشته که شاهد بودیم که با یورش ماموران اول به گروه مالی کیان به ساختمان یونیک اونجا اومدن، اون رو رفتن گروه پردازش مالی رو اول یک تفتیشی کردن، 2 روز بعد اومدن وارد فردای اقتصاد شدن، بچه‌ها رو اونجا نگه داشتن و خب خیلیاشون دوستان من هستند و اگرچه بعضی از بچه‌ها آزاد شدن اما اصلاً گویا به گوشی‌ها و وسایل الکترونیکی خودشون دسترسی ندارند و مشخص نیست اصلاً اونها در چه وضعی هستن. حتی من تا صبح نمیدونستم خانم مونا حاجی اصغر که ایشون هم از مدیران در فردای اقتصاد هستند در چه وضعیتی هستند، که دیدم یک خبرنگاری گذری زده مبنی بر اینکه ایشون امروز صبح به محل کار خودشون برگشتن. اما این هست که واقعا مشخص نیست که اتهامات اینها چه هست، اما می شود حدس زد که نهادهای امنیتی به دنبال این هستند که به این دوستان، به این عزیزان خبرنگار که در این مدت ثابت کردن با کار حرفه‌ای اقتصادی میتونن جریان شفاف سازی رو در اقتصاد پر از رانت و فساد ایران راه بندازند و همیشه در بالاترین نقطه از نظر تحلیل‌های اقتصادی قرار دارند، میتونن اینها حاکمیت از اینها ترسیده. به عبارتی داره این بار حاکمیت فهمیده که پاشنه آشیلش اقتصاد هست، پاشنه آشیلش
فساد هست و اینجا فهمیده که فردای اقتصاد به عنوان یک رسانه تاپ باید جلوش گرفته بشه و وارد عمل شده. حالا بچه‌ها رو امروز منتقل شدن به بازداشتگاه آگاهی شاپور، اما باز هم نهادهای امنیتی برگشتن و شروع کردن به تفتیش ساختمان از اول که گویا به هر حال به نظر من این هست که اصلا مشخص نیست به دنبال چه هستند یا اصلا نمیدونن که چه اتهامی رو میخوان به بچه‌ها وارد بکنن، چون در مورد بچه‌های دیگه هم فعلا همینطور هست. الان مهدی افشارنیک رو هم دوست عزیز من هم الان به همین ترتیب هست، یا حتی در مورد خبرنگارایی مثل خانم سعیده شفیعی، ایشون هم یه خبرنگار اقتصادی بودن که تنها به دلیل نوشتن یک گزارش درباره تورم و فقر با 3.5 سال زندان مواجه هستند. ببخشید حرفتون قطع میکنم. از یه طرفم به نظر میاد با توجه به این بحران‌های اقتصادی که یکی پس از دیگری در ایران ظهور پیدا میکنه، یک نگرانی هم در مورد انتشار خبرهای اقتصادی هم پیدا کردن. اشتباه میکنم؟ ببینید آقای فرداد، همون موقع هم که من در ایران روزنامه نگاری می کردم در زمینه اقتصادی، ما بارها و بارها شاهد می شدیم قیمت ارز که تکان می خورد، قیمت گوشت که تکون می خورد، هر چیزی رو اینها به شکل امنیتی بهش نگاه می‌کردن. فوری به مدیر مسئول نامه‌ای میومد، نمیدونم ایمیلی میومد، حالا در اون زمان هر چی که بود فکسی میومد و اعلام می‌کردن مبنی بر اینکه امروز در مورد ارز کار نکنید، یا امروز در مورد الان هم با توجه به این که دیگه سطح فساد، سطح وضعیت اقتصادی فاجعه بار و رانت و اینها دیگه هر روز داره عمق ماجرا بیشتر میشه و از یک سو دیگه فقر داره سطحش میره بالاتر. در اینجاست که حکومت متوجه شده باید جلوی این شفاف سازی ها گرفته بشه و از خبرنگاران اقتصادی شروع کرده برای اینکه بتونه جلوی این جریان سازی ها در برابر فسادهای اقتصادی و آنچه که در اقتصاد ایران متاسفانه رو به بحران هست رو داره اتفاق میفته رو میخواد به این ترتیب بگیره، یعنی مانع جریان آزاد اطلاعات بشود. البته جریان آزادی که در عملا نقض حقوق بشر در ایران همین که مانع جریان آزاد اطلاعات بشود، اما دیگه واقعا الان دیگه میخواد کلا قطعش بکنه و الان ببینید چند وقت مهدی افشارنیک در بازداشته، نه خانواده اجازه دارن صحبتی بکنند، نه خودشون میگن اتهامش چیه. الان بیشتر از 1 هفته است که بچه‌های فردای اقتصاد مشخص نیست در چه وضعیتی هستند. آقای علی صالحی دادستان تهران وارد ساختمان گروه مالی کیان و دفتر فردای اقتصاد شد و به همه خانواده ها هشدار داد چنانچه رسانه‌ای بکنید در مورد این بچه‌ها، عواقب بدی در انتظار اونهاست. این مشخصا نشان میدهد که اصلا نمیدونن باید به این بچه‌ها چه اتهامی بزنن، چون وقتی که شما این بچه‌ها رو به بازداشتگاه آگاهی شاپور منتقل کردین، عملاً باید تو الان تفهیم اتهام شده باشن، نه اینکه شما الان برگردید به ساختمون کیان و دنبال مدارک باشید، دوباره کامپیوترها رو بگردید و این نشان میدهد که اصلا دنبال این هستن که یک پرونده سازی گسترده علیه بچه‌های اقتصادی و خبرنگاران اقتصادی انجام بدهند. ممنونم از شما. لیلی خامنه‌ای، روزنامه‌نگار اقتصادی از فرانکفورت. سازمان عفو بین‌الملل از زنان ایرانی که به خاطر قوانین حجاب اجباری با پیگرد قضایی و محرومیت‌های اجتماعی روبرو شدند، خواسته روایت‌ها و مدارکشون رو با این سازمان به اشتراک بذارن. در این فراخوان به اذیت و آزار سیستماتیک و تعقیب قضایی زنان ایرانی اشاره شده و آمده که ابعاد واقعی فشارهای نظام یافته به حقوق زنان، خصوصاً صدور و اجرای احکام شلاق و زندان علیه اونها پنهان مونده. عفو بین‌الملل از زنان و دیگر منابع مطلع خواسته تا اسنادشون رو مثل دادنامه‌های صادره، اسناد توقیف خودرو یا مستنداتی از برخورد اداری محیط کار تا 8 اسفند امسال با این سازمان در میون بذارن. رها بحرینی، حقوقدان و پژوهشگر عفو بین‌الملل در امور ایران از لندن. با ما خانم بحرینی، امیدتون چه است با گرفتن این گزارش‌ها که گفتید تا 8 اسفند اگر اشتباه نکنم، می‌خواهید جمع‌آوری اینها به چه چیزی ختم بشه؟
با سلام به شما و همه بینندگان عزیز. از زمان خیزش زن زندگی آزادی، مقامات جمهوری اسلامی به طور روزانه و سیستماتیک در حال آزار و اذیت زنان معترض به حجاب اجباری هستند. اخبار پراکنده و پست‌های در شبکه‌های اجتماعی نشون میده که احکام زندان و شلاق در خصوص موارد اعتراض به حجاب اجباری علیه بسیاری از زنان صادر شده، ولی متاسفانه به دلیل جو ارعاب و ترس اطلاع رسانی گسترده در این موارد صورت نگرفته و ابعاد واقعی این هجمه روزانه به حقوق زنان پنهان مونده. تلاش ما اینه که با جمع‌آوری شهادت زنان آسیب دیده و همینطور بررسی اسناد و مدارک مربوط به این آزار و تعقیب‌های قضایی به ویژه احکام زندان و شلاق بتونیم تصویر واقعی‌تر و تکان دهنده‌تری رو از این موارد نقض حقوق زنان تهیه بکنیم و به جامعه بین‌المللی ارائه بدیم تا متوجه بشن که در چه ابعاد گسترده‌ای این خشونت‌ها علیه زنان در جریانه. بسیاری از کشورها در سطح جهان شاید الان متوجه نباشن که به طور روزانه این خشونت‌ها علیه زنان داره صورت میگیره. هدف اصلی ما این اطلاع رسانی در سطح بین‌المللی و افزایش فشار به روی مقامات جمهوری اسلامی و ما میدونیم که بسیاری از دولت‌ها به طور مشخص حقوق زنان براشون مهمتر نسبت به خیلی از حقوق دیگه و این رو مثلا سال گذشته در جریان شورای حقوق بشر هم دیدیم و بنابراین بسیار مهمه که در این رابطه یک اطلاع رسانی گسترده صورت بگیره. ولی با توجه به کارنامه جمهوری اسلامی آیا فکر میکنید که حتی اگر واکنش‌های بین‌المللی به همراه داشته باشه این اطلاع رسانی تغییر روی کردی یا عقب نشینی از اونها میشه انتظار داشت؟ به هر حال مهمه که جمهوری اسلامی نتونه این تصویر رو به جامعه جهانی ارائه بده که مثلا گشت ارشاد رو از بین برده یا تا یک حدی قوانین مربوط به حجاب اجباری رو شل گرفته. اینها ادعاییه که اونها برخلاف آنچه که ما میدونیم در جریان در سطح بین المللی مثلا در مذاکرات و لابی هاشون با دولت ها برای عدم تمدید کمیته حقیقتیاب اعلام میکنن. به علاوه بسیار مهمه که این خشونت‌ها ثبت بشه و همبستگی جهانی با این مقاومت شجاعانه زنان علیه حجاب اجباری افزایش پیدا بکنه. من این نکته هم اضافه بکنم که این که جمهوری اسلامی در خفا داره تلاش میکنه که این خشونت‌ها را پیش ببره و زنان زیر فشار زیادی هستند که اصلا در مورد این احکام شلاق و زندان اطلاع رسانی نکنن، خودش نشون دهنده اینه که جمهوری اسلامی براش مهمه که در مورد این موارد در سطح بین‌المللی اطلاع رسانی صورت نگیره و این موارد ثبت نشه. ما متوجه دغدغه‌های امنیتی زنانی که در معرض این آسیب‌ها قرار گرفتن کاملا هستیم و به همین دلیل هم تاکید کردیم که مثل همیشه اطلاعات تماس گیرندگان و اسناد و مدارکی که برای ما میفرستن محفوظ میمونه و به نحوی در گزارش‌های علنی بازتاب پیدا میکنه که هویت افراد برخلاف رضایتشون مشخص نشه. اگر مشکل نداشته باشه من شماره تلفن تماس با عفو بین‌الملل از طریق واتساپ و سیگنال و تلگرام رو اینجا میخونم: 2044 79 61 42 15 78. خانم بحرینی، اینو از این منظر در واقع پرسیدم برای اینکه به باور خیلی‌ها به نظر میرسه که جمهوری اسلامی علیرغم همه این گزارش‌ها، علیرغم همه این فشارها، علیرغم همه این تحریم‌های حقوق بشری به شکلی رویینتن شده در مقابل اونها و در عمل در خیلی از موارد دهن‌کجی هم میکنه و در بسیاری از نهادهای سازمان ملل در بعضی موارد نهادهای حقوق بشری سازمان ملل هم نه تنها عضو بلکه بعضی اوقات ریاستشون رو هم بر عهده داره. خیلی ها ممکنه بپرسن خب این همه تلاش‌های بین‌المللی فایدهش چه هست وقتی در عمل می‌بینیم که جمهوری اسلامی تکان چندانی نمیخوره؟ خب جمهوری اسلامی به وضوح نشون داده که هدفش حفظ این نحوه حکومترانی تبعیض‌آمیز و خشونت‌آمیزه و بنابراین استراتژی اول اونها استفاده حداکثری از موارد مختلف نقض حقوق بشر برای اینکه جو سرکوب رو حفظ بکنن و طبیعتاً با توجه به این استراتژی
اون تغییرات ساختاری که باید این فشارها بهش منتهی بشه صورت نخواهد گرفت. ولی این اصلا به این معنی نیستش که جمهوری اسلامی راضیه از این فشار بین‌المللی بی سابقه‌ای که باش از زمان خیزش زن زندگی و آزادی روبرو شده. برای اولین بار در تاریخ جمهوری اسلامی شورای حقوق بشر یک کمیته حقیقتیاب برای جنایات جمهوری اسلامی صادر کرده. اطلاعات ما و نتیجه مذاکرات ما با دولت‌ها نشون میده که اتفاقا جمهوری اسلامی سخت در حال لابیه که این کمیته مأموریت این کمیته حقیقتیاب تمدید نشه. یعنی ممکنه که نیروهای سایبری اونها در فضای مجازی برای مردم این تصویر رو ایجاد میکنن که کمیته حقیقتیاب هیچ کاری نکرده یا مهم نیست، در حالی که پشت صحنه همین مقامات جمهوری اسلامی در همین روزها در حال تلاش بسیاری که کشورهای جهان رو، کشورهای حامیشون به خصوص از در واقع جهان جنوب رو قانع بکنن که وضعیت به اون بدی هم نیست و نباید مأموریت کمیته حقیقتیاب تصویب بشه. یا حتی با آلمان که در واقع یکی از دو کشور اصلی این تهیه این قطعنامه بود به همراه آیسلند در تماس بودن و خیلی ابراز مخالفت شدید و ناراحتی کردن از اینکه این کمیته حقیقتیاب در سطح بین‌المللی شکل گرفته. این که اتفاقا از در واقع زمان تشکیل این کمیته حقیقتیاب ما تلاش جمهوری اسلامی رو می‌بینیم که در یک سری کمیته‌های بی ربط سازمان ملل ریاست رو به عهده بگیره، به کمک همراهان منطقه‌ایش در واقع پاسخ اونهاست به این اجماع بین المللی که شکل گرفته علیه نقض فاحش حقوق بشر اونها. جمهوری اسلامی میدونه که کمیته حقیقتیاب با گزارش‌هایی که تهیه میکنه زمینه تحرکات بیشتر در عرصه پیگرد قضایی و پیگیری دادستان‌ها رو فراهم میکنه و اصلا راضی نیستن و به همین دلیل مهمه که ما در مورد این نقض حقوق زنان و سایر جنایت‌ها تا جایی که میشه اطلاعات جمع‌آوری بکنیم و به دولت‌ها و جامعه بین‌المللی ارائه بدیم. ممنونم از شما. رها بحرینی، حقوقدان و پژوهشگر عفو بین‌الملل در امور ایران از لندن. نمایندگان دستگاه‌های اطلاعاتی و امنیتی آمریکا و اسرائیل با حضور قطر و مصر برای یافتن راهی برای آزادی گروگان‌ها و همینطور بررسی راه‌های احتمالی دستیابی به آتش‌بس در نوار غزه در قاهره جمع شدند. گاردین و اسوسییتد پرس از قول یک مقام ارشد مصری نوشتند که میانجیگری بین طرفین حتی پیش از نشست امروز قاهره به پیشرفت‌های نسبتاً قابل توجهی دست پیدا کرده. او گفته طرفین در حال تدوین پیشنویس نهایی برای دستیابی به یک توافق 6 هفته‌ای هستند. این نشست در حالی برگزار شده که اسرائیل برای حملات اخیرش در رفح با موج فزاینده‌ای از انتقادات بین‌المللی روبرو شده. رئیس جمهوری آمریکا هم پیش از این از اسرائیل خواست از جان غیرنظامیان در رفح محافظت کنه. او گفته به تلاش مصر و قطر امیدواره و آمریکا اسرائیل رو برای تحقق صلح تشویق میکنه. از دست رفتن زندگی هر بیگناهی تو غزه یه تراژدیه. همونطور که از دست رفتن جان هر اسرائیلی هم یه تراژدی دیگه است. من تو این هفته بارها با مقامات اسرائیل و همچنین با رهبران مصر و قطر تماس‌هایی داشتم تا این موضوع رو حل کنیم. عناصر کلیدی روی میزه. البته چالش‌هایی هم همچنان وجود داره، اما من رهبران اسرائیل رو تشویق می‌کنم که برای دستیابی به توافق به کار خودشون ادامه بدن. آمریکا همه تلاشش رو برای تحقق صلح انجام میده. جو بایدن بود که در کنار ملک عبدالله پادشاه اردن صحبت می‌کرد. همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا با ماست. آرش، مشخصه که تلاش‌های گسترده‌ای داره صورت می‌گیره، چه اینجا در واشنگتن چه اونجا در منطقه. چه می‌دونیم در مورد این تلاش‌های آمریکا برای بازگردوندن آرامش به منطقه؟ همونجور که شما گفتید رؤسای اطلاعاتی امریکا و چندین کشور دیگر در منطقه الان جمع شدن در مصر تا راه حلی پیدا بکنن. به نظر میاد که دولت بنجامین نتانیاهو تصمیم خودش گرفته است که وارد رفح بشود و در ضمن دولت بایدن هم به نظر میاد هیچ تغییری در سیاست‌های اجرایی خودش نداده است. نه کمک دفاعی اسرائیل رو لغو کرده است، نه فشارهایی میآورد از لحاظ اقتصادی و سیاسی. شنیدیم در یک موردی که کاخ سفید بخش از شهرک‌نشینان اسرائیلی رو تحریم کرده بود، اونم بعد از اینکه دیگه سر و صدای اروپایی‌ها هم در اومده بود سر اینکه این شهرک‌نشینان میرن و در واقع دارن وضع رو بدتر میکنن. دیگه ندیدیم کاخ سفید بخواد از لحاظ عملی فشاری بیاورد. ملاقاتی که با ملک عبدالله داشت آقای بایدن شاید یکی از اون سیگنال هایی بود که کاخ سفید میخواهد بدود و بیشتر هم استفاده برای مصرف داخلی دارد. این برای اون بخش از جوانهای
حزب دموکرات هست یا مسلمانانی که به دموکرات‌ها رأی میدهند که بگویند که کاخ سفید در این زمینه نگران است و همونجور که آقای بایدن گفت مخالف این است که این مردمی که در غزه هستند میگویند دوباره از یک جایی باید جابجا بشوند، چندین بار میگویند جابجا شدند و نارضایتی‌ها در آمریکا از اسرائیل بسیار بالاست. الان دوره سوشال میدیاست، تمام این ویدیوها، تمام این اتفاقاتی که میافتاد توی دست بچه‌ها و جوان‌ها پخش است و عجیب هم نیست که ما می‌بینیم در خیلی از مطبوعات آمریکا، در دانشگاه‌های آمریکا به شدت انتقاد می‌شود. بنابراین آقای بایدن همونجوری که قبلا هم وزرای خارجه و دفاعش رو فرستاده بود در منطقه به نظر میاد با کلام سعی می‌کند مخالفت خودش رو با آقای نتانیاهو نشان بدهد. همین پیش پای تو به رئیس جمهوری آمریکا جو بایدن اتفاقا داشت صحبت می‌کرد در مورد طرح کمک‌های دفاعی به اسرائیل و اوکراین و تایوان که سنا اون رو تصویب کرده و رئیس جمهوری از مجلس نمایندگان هم خواست که اون رو سریعتر تصویب بکنه. در مورد اون به ما بگو در مورد این طرح کمک‌های دفاعی به این سه کشور. فردا جالب پلیتیکا هم یک ساعت پیش مقاله زده است، میگه کاخ سفید نامه آماده کرده برای نماینده ها بفرسته، چون همونجور که شما گفتی در مجلس سنا تصویب شده است و مانده است که در مجلس نمایندگان به تصویب برسد. 95 میلیارد دلار اندی برای اوکراین، اسرائیل و تایوان هست. 2.4 میلیارد دلار برای مبارزه با هوتی ها کاخ سفید درخواست کرده است در دریای سرخ و الان پلیتیکو میگوید که کاخ سفید در این نامه به نمایندگان اشاره کرده است اگر به این طرح رأی ندهند یعنی به جمهوری اسلامی کمک کردند. جالب است 60 میلیارد دلارش میخواد برود به اوکراین، نزدیک 6-7 میلیارد دلار به تایوان، حدود 14 میلیارد دلار به اسرائیل، 2.4 میلیاردش میخواد برود به مقابله با یمن، مقابله با هوتی ها در یمن و کاخ سفید از این استفاده کرده است که بگوید جمهوری خواهانی که به این طرح رأی ندهند در واقع به آیت الله خامنه ای کمک کردند. با یکی از جمهوری خواهان مخالف این طرح، سناتور ران جانسون از ایالت ویسکانسین صحبت کردم. ایشون جزو 8 سناتوری بود که از شامگاه دیشب یعنی دوشنبه شب فیلیباستر کردند تا نزدیک 5 صبح سپیده دم امروز تا در نهایت تسلیم شدند. از ایشون پرسیدم راجع به همون 2.4 میلیارد دلاری که برای مبارزه با هوتی ها در نظر گرفته شده است و اینکه کلا نظرش راجع به این لایحه بودجه‌های دفاعی چیست و آقای سناتور ران جانسون به من چنین گفت. واضحه که من با این لایحه مخالف بودم. سوالی که مطرح میکنم اینه که ما سالانه 880 میلیارد دلار برای دفاع خرج میکنیم. برای چی؟ ما ارزش واقعی پولمون رو دریافت نمیکنیم. روسیه میتونه 4.5 میلیون گلوله 155 میلیمتری تولید کنه. 4.5 میلیون. ما حتی 1 میلیون در سال هم تولید نمیکنیم. روسیه این گلوله ها رو به قیمت 600 دلار تولید میکنه. برای ما 6000 دلار خرج برمی‌داره. پس ما این 800 و چند میلیارد دلار که الان خرج می‌کنیم رو چه می‌کنیم؟ ما ارزش واقعی اون رو دریافت نمی‌کنیم. در ضمن هر اونچه که به عنوان افزایش بودجه خرج میشه باید پولی براش اختصاص داده بشه. من پیشنهاد می‌کنم که پول‌های اختصاص یافته به پروژه‌های بیفایده انرژی سبز رو که قرار نیست 400 میلیارد دلار هزینه داشته باشه پس بگیریم. ما نظارتی رو که باید انجام بدیم انجام نمیدیم. به همین دلیل من به هزینه 600 دلاری روسیه برای هر گلوله و هزینه 6000 دلاری خودمون اشاره کردم. برای چی؟ مسلماً گلوله های ما 10 برابر بهتر نیستن. بنابراین ما به نظارت بیشتر و بهتر نیاز داریم و این نیازمند نه تنها شفافیت بلکه نیازمند تمایل به انجام کاره. نه اینکه فقط لایحه‌های پرهزینه‌ای رو تصویب کنیم و بعد هم نخواهیم که بهش نظارت کنیم. نخواهیم چون بابت همه پولی که خرج می‌کنیم و همه پولی که هدر میدیم مورد انتقاد قرار بگیریم. این یکی از دلایلیه که ما نظارت نمی‌کنیم. اعضا نمی‌خوان پاسخگو باشن. آرش، مشخصه که موضوع نظارت یکی از دغدغه‌های بزرگ آقای جانسون و به گمانم بسیاری از جمهوری خواهانه. ببین نکته این است که الان سال هاست داستان جمهوری خواه دموکرات هم نیست. فردا ما الان در یه شهری زندگی میکنیم پایتخت آمریکاست. واقعا خیابان‌های این شهر رو شما ببینید، وضعیتش رو ببینید، وضعیت جرم و جنایت رو ببینید
وضعیت این که خیلی از پروژه های عمرانی این شهر مدت ها شامل پل، شامل ساختن نیروگاه مدت هاست به عقب افتاده است. عوضش ناو هواپیمابر داریم که برود در یمن، معلوم نیست خدا میلیارد دلار بخواهد خرج بکند و بودجه های دفاعی این مملکت هم یه چیزی است که از بقیه دنیا بیشتر از بودجه دفاعی 880 میلیارد دلاری. 880 میلیارد دلار خرج. به قول آقای جانسون هنوز میگن گلوله توپ نداریم. آلمان جدیداً آمده است یک کارخانه‌ای زده است برای اینکه گلوله توپ تولید بکند و همین نکات است که بخش عمده‌ای از مردم آمریکا رو که مخصوصاً زیر فشار اقتصادی هستند با دونالد ترامپ هم صدا می‌کند. وقتی رئیس جمهوری سابق آمریکا میگوید ما می‌خوایم از ناتو خارج بشویم، کشورهای دیگر نمی‌آیند اون هزینه‌ها رو هزینه‌ها رو تقبل کنند، خب به خاطر این است چون در نهایت 880 میلیارد دلار بودجه دفاعی از جیب رای دهندگان آمریکایی باید بیاید بیرون، بعد هم اینجوری بیان بگن خب نه این کم از 60 میلیارد دلار دیگه هم بدهیم برای اینکه بخوایم گلوله توپ درست بکنیم یا بخوایم انبارهای مهمات خودمون رو پر کنیم. به نظر من نکته جالب صحبت با سناتور ران جانسون این بود که همین سناتوری که مخالف کمک دفاعی به اسرائیل و اوکراین هست وقتی صحبت از حمله به هوتی ها شد موافق بود. گفت این وظیفه دولت آمریکاست که از امنیت کشتیرانی دریایی محافظت کند. بنابراین این خودش نشون میده که چقدر این مسئله، همین که کاخ سفید هم استفاده کرده از داستان آیت الله که بگوید اگه اینو تصدیق نکنید به خامنه ای کمک کرده اید، همین خودش نشان دهنده این است که چقدر اون بخش هوتی ها برای هم دموکرات ها و هم جمهوری خواهان حساس است. ممنونم از سوارش علی، خبرنگار ما در کنگره آمریکا. چند روز بعد از انتخابات پارلمانی پاکستان هنوز نشانه‌ای از پایان بنبست سیاسی ناشی از این انتخابات در مذاکرات احزاب بزرگ بر سر تشکیل دولت ائتلافی وجود نداره. هرچند حزب مسلم لیگ، شاخه نواز و حزب مردم پاکستان که هر کدام به ترتیب 75 و 45 کرسی به دست آوردن اعلام کردند که برای تشکیل دولت ائتلافی با احزاب دیگه مذاکره می‌کنند، اما پراکندگی کرسی‌ها میان چندین حزب و دشواری رسیدن به حد نصاب 169 کرسی برای تشکیل دولت چشم‌انداز تیره‌ای رو ترسیم می‌کنه. در همین حال حزب تحریک انصاف وابسته به عمران خان، نخست وزیر پیشین و زندانی پاکستان، با آنکه از شرکت در انتخابات منع شده اما نامزدان تحت حمایتش با هویت سیاسی مستقل موفق به کسب دست کم 90 کرسی شدند. خان صاحب نے یہی فیصلہ کیا ہے. جناب خان تصمیم گرفته است که ما به خواست خداوند دولت خود را تشکیل دهیم، چی در مرکز، چی در پنجاب و چی در استانهای خیبر پختونخوا. ما در ائتلاف با احزاب کوچک دولت تشکیل خواهیم داد. این مأموریت ماست. ما هیچ ائتلافی با حزب مسلم لیگ شاخه نواز یا حزب مردم پاکستان نخواهیم داشت. ما خودمان حکومت میکنیم و ان شاء الله موفق خواهیم شد. हम इंशाल्लाह ताला अपनी हुकूमत आप बनाएंगे इंशाल्लाह ताला और इसमें हम कामयाब. فاطمه امان، تحلیلگر ارشد مؤسسه خاورمیانه، اینجا در استودیو با ماست. خانم امان خیلی خوش اومدید. همین چند لحظه پیش رویترز به نقل از حزب مسلم لیگ پاکستان گفته که شهباز شریف که زمانی هم نخست وزیر پاکستان بود رو به عنوان نامزد پیشنهادی میخوان، به عنوان نخست وزیر پیشنهادی میخوان اعلام بکنن. او امیدواره که تشکیل دولت بده. چقدر فکر میکنید که شانس دارن برای تشکیل یک ائتلاف؟ خب ببینید، چون الان هیچ کس اکثریت لازم رو نیاورده، در واقع به همین دلیل حزب مردم و مسلم لیگ مجبورن با هم ائتلاف تشکیل بدن. هر دو طرف هم تمایل به این ائتلاف دارن، منتها مشکلشون بر سر اینه که نخست وزیر از کدوم حزب باشه. خب طبیعتا حزب مردم میخواد که آقای بوتو زرداری پسر بی‌نظیر نخست وزیر بشه و مسلم لیگ میخواد یا نواز شریف و یا شهباز شریف نخست وزیر بشه. منتها مشکل از جای دیگه است که ممکنه به همین سادگی اتفاق نیفته، به واسطه اینکه همونجور که تو گزارشتونم بود، تحریک انصاف اصلا با اعضای، یعنی کاندیداهای تحریک انصاف به اسم مستقل نامزد شده بودن و اونا رأی بیشتری، اونا هم از دو حزب اصلی پاکستان بیشتر رأی آوردن و این به نظر میاد که به عقیده من نه تنها پایان بحران نخواهد بود، به نحوی یه مقداری تشدید بحران خواهد بود، برای اینکه هنوز مونده که واکنش آقای خان چیه. چون امروز آقای خان، یعنی حزب تحریک انصاف، اعلام کرده که البته بحثش بود در چند روز گذشته، منتها با دو تا حزب تندرو، یکیشون واقعا حزب افراطیه اصلا که ممکنه با اونها ائتلاف بکنه.
باز هم به اصطلاح اکثریت آرا رو نخواهد آورد. چرا اینقدر اقبال دارن با توجه به اینکه عمران خان در زندان هست، احکام مختلفی گرفته از احکام سیاسی تا خانوادگی و بسیاری از نامزدهاشون هم حالا مستقل شرکت کردن، ولی به نظر میاد یک اقبال گسترده‌ای در پاکستان داره. بله، خیلی نکته بسیار بسیار مهمی رو اشاره کردید. به نظر من اون زاویه غافلگیر کننده یک ندایی باید باشه به حاکمیت و ساختار سیاسی پاکستان اساساً، برای اینکه اینا جوان‌ها الان دارن یه نه بزرگ به ارتش میگن. میدونید تا الان ارتش واقعاً در تمام اجزای این جامعه نفوذ کرده و حرف آخر رو میزنه. ببینید حالا یک پاپولیستی مثل عمران خان این همه محبوبیت به دست میاره، الزاماً محبوبیت خودش نیست، برای که پلتفرم سیاسی هم نداره، برنامه سیاسی هم نداره، واقعا بیشتر یه نه بزرگ به اون ساختاری که یه مقداری استبدادی واقعا داره تحمیل کرده به جامعه پاکستان. چقدر میتونه تهدید باشه برای نظام پاکستان که به شدت گره خورده به بخش نظامی؟ خیلی به عقیده من به اصطلاح خطر بزرگی. ببینید کشور در آستانه ورشکستگی، بیش از 3 میلیارد دلار به صندوق بین‌المللی پول بدهکارن و ماه دیگه باید تمدید بشه که اگر که بحران رو نتونن سریع تموم کنن احتمالاً ممکنه تمدید نشه. مسئله محیط زیستی و سیلی که میدونید واقعا جامعه رو اصلا به حال بحران شدیدی رسونده. بعد هیچ کدوم از این احزاب سیاسی هم که پیشتاز بودن در این انتخابات یا به طور سنتی در جامعه پاکستان دارای هواداران و بیسی پایگاهی هستند، برنامه سیاسی ندارن. بعد چین هم نمیخواد تا بی انتها و بی نهایت کمک بکنه، برای اینکه یادمون باشه بحران قبلی که باعث شاید کمک کرد به روی کار آمدن عمران خان این بود که IMF میخواست پول نده و چین هم میگفت بدهیاتون رو باید بخشش رو بدین، حتی متحد دیرین پاکستان. الان واقعا وضع پاکستان به غایت بحرانیه و اگر که موفق نشن این بحران کنونی تشدید نشه و یه راه حلی براش پیدا بکنن، میشه انتظار داشت خیلی وضع بدتر خواهد شد. با توجه به اینکه عرض کردم اون دو حزبی که ممکنه تحریک انصاف باشون ائتلاف بکنه، یکیشون یک حزب فوق العاده افراطی ضد آمریکایی طرفدار تئوری توطئه و طرفدار به اصطلاح مخالف حضور آمریکا اون سال در افغانستان بود و به غایت حزب افراطی بدتر از طالبان. حالا به آمریکا اشاره کردی و به طالبان. به پاکستان مثل افغانستان نیست یا مثل سودان یا کشورهای دیگه یک قدرت هسته‌ای هست و نگرانی گسترده‌ای وجود داره اگر این کشور بخواد از هم بپاشه، یعنی از نظر سیاسی. چقدر فکر می‌کنید که در نهایت پشت پرده کشورهای غربی به خصوص سعی خواهند کرد که اون دست بالای ارتش همچنان بالا بمونه برای اینکه کنترل برنامه هستش به دست گروه‌هایی نیفته که نتونن مدیریتش کنن؟ ببینید جالبه که با اینکه کشورهای به اصطلاح غربی هم کمک کردن به پاکستان، هم اینکه نگران وضعیت پاکستان هستن، الزاماً روشی که ارتش پاکستان به ویژه سازمان اطلاعات نظامی پاکستان کاملا همه چیز رو کنترل داره، اونجوری مورد قبولشون نیست. واقعا یه زمانی بودش که حکومت نظامی پاکستان مورد تحریم قرار گرفته بود یا بعد از برنامه‌های انفجار هسته‌ای خب تحریم‌های علیه پاکستان اعمال شد. میخوام بگم این تصور نیست، درست نیست که فکر کنیم کشورهای غربی طرفدار ارتش پاکستان هستن. کشورهای غربی به عقیده من نگرانی عمده همه واقعا الان در این لحظه اینه که این بحران کنونی یه مقداری از کنترل خارج بشه، برای که همونجوری که گفتید ببینید یک کشوریه که ترکیب سیاسیش دموکراتیکه، بعد از جهادی بسیار پیشرفته است، بعد زرادخانه هسته‌ای داره، بعد یک ساختار به غایت قبیله‌ای هم در مناطق بسیارش موجوده. میدونید که یعنی میدونید مناطق قبیله‌ای پاکستان اصلا خودمختار هستن و خب اینا همه تناقضاییه که یه مقداری جهان رو به وحشت میندازه. به عقیده من احتمالا همه سعی میکنن یه مقداری میونجی بشن یا یه مقداری ارتش رو از واکنش شدید باز بدارن، برای که این سناریو هم متاسفانه میشه در نظر گرفت که اگر اوضاع از کنترل خارج بشه و به خشونت کشیده بشه ارتش کودتا مانندی انجام بده مثل چندین بار در گذشته. ممنونم از شما فاطمه امان، تحلیلگر ارشد مؤسسه خاورمیانه اینجا در استودیو.
یک نوجوان پناهجوی ایرانی مجوز دادگاه عالی رو برای اعتراض به قانون مهاجرت غیرقانونی دریافت کرده. این نوجوان بعد از مسافرت با یک قایق کوچک به بریتانیا فعلا در خانه کودکان ایرلند شمالی اقامت داره. یک قاضی در بلفاست پایتخت ایرلند شمالی گفته این پرونده نشون میده بخشایی از قانون مهاجرت غیرقانونی بریتانیا با کنوانسیون اروپایی حقوق بشر ناسازگاره. وکیل این نوجوان این حکم رو یک تصمیم مهم برای پرونده‌های مربوط به کودکان بدون همراه در سیستم پناهندگی عنوان کرده. در حال حاضر دولت بریتانیا برای جلوگیری از عبور مهاجران از کانال مانچ به بریتانیا هر کسی رو که به طور غیرقانونی وارد خاک این کشور بشه بازداشت و اخراج میکنه. وکیل این نوجوان گفته قانون مهاجرت غیرقانونی میتونه کودکان رو به آغوش استثمارگران و قاچاقچیان سوق بده. نخست وزیر بریتانیا ریشی سوناک در پاسخ به سوالی درباره لایحه توافق رواندا میگه این قانون موفقانه عمل کرده و باعث کاهش مهاجرت غیرقانونی شده. مرحله اول تصویب پیشنویس این لایحه جدید برای فرستادن پناهجویان به رواندا در پارلمان بریتانیا انجام شده. بر اساس این پیشنویس رواندا کشوری امن برای انتقال مهاجران غیرقانونی شناخته شده. برای مقابله با مهاجرت غیرقانونی پیشرفت‌هایی داشتیم. این نوع مهاجرت به 1/3 کاهش پیدا کرده. ما برای حل کامل این مشکل به یک عامل بازدارنده نیاز داریم و بحث رواندا هم برای همینه. به همین دلیله که من کاملا متعهد هستم که این طرح رو تصویب و اجرا کنم. بدون این قانون ما قادر نیستیم این مشکل را به طور کامل حل کنیم. ریشی سوناک بود نخست وزیر بریتانیا. شهران تبری روزنامه‌نگار از لندن با ما. خانم تبری، اگر این پرونده به دادگاه عالی بره چقدر میتونه برای نخست وزیر بریتانیا و این برنامه‌شون برای انتقال مهاجران به رواندا چالش برانگیز بشه؟ حالا البته این برنامه با رواندا یک کمی فرق میکنه. وکیل این خانم تونسته یک موردی رو در کنوانسیون حقوق بشر اروپا پیدا بکنه و بگه که چرا این نوجوان میتونه در معرض به اصطلاح خطر قانونی قرار بگیره. این یه موضوعه، ولی موضوع دیگه ای هم که بهش اشاره شده در مورد اون چیز به اصطلاح وینسور، قرارداد وینسور هستش که بر اساس اون قرارداد یک مسائلی مطرح شده. برای فصل 2 این قرارداد میگه که کسانی که در معرض خطر هستند باید به طور بالقوه حمایت شدن. به خصوص این قراردادی که بسته شدهش برای تسهیل تجارت بین بریتانیا و ایرلند بود، ولی الان وکیل این آدم این جوان یک ماده‌ای رو در اونجا پیدا کرده که اون هم در تناقض با قانون مهاجرت غیرقانونی هستش. حالا یه نکته دیگه ای هم که این جوان میگه اصلا این قانون مهاجرت غیرقانونی که همین چند ماه پیش تصویب شد، ژوئیه تابستون پارسال تصویب شدش، میگه این اصلا پناهنده ها رو تشویق میکنه که قبل از اینکه 18 ساله بشن بیان خودشون به خطر بندازن و با این اسپانال باش به اصطلاح عبور کنن. این برای همین تمام قوانینی رو که وضع کردن الان دچار مشکل میکنه و این برای حزب محافظه‌کار بسیار زیان بخشه. اما نکته‌ای که در مورد رواندا گفتین، حالا اون هنوز باید 2 مرتبه میره به دادگاه، 2 مرتبه مورد چالش قرار میگیره و تا اون موقع انتخابات برگزار خواهد شد و فکر میکنم اینطور که گفته میشه حزب کارگر گفته قانون رواندا رو به طور کامل کنار میذاره و انجام نمیده. ولی در اصل خانم تبری، میدونم که لایحه بسیار جنجالی، طرح بسیار جنجالی هست، ولی در اصل چه اشکالی داره؟ چون دولت آقای سوناک میگه که اگر کسی واقعا جانش در خطر هست به دنبال پناه یافتن در یک کشور امن هست، رواندا هم بالاخره کشور امنی است نسبتاً در آفریقا، یکی از باثبات‌ترین کشورهای این قاره هست، چرا اونجا نره؟ چرا حتما باید به بریتانیا بیاد اگر فقط نگرانی در مورد امنیت و جان هست؟ اصلا اینطور نیست. برای اینکه رواندا یک کشوری هست که بسیاری از قوانینی که در کشورهای پیشرفته انجام میشه در اونجا برای مردم خودشون انجام نمیشه. حالا میگن که ما در مورد پناهنده ها این قوانین رو
چشم‌پوشی میکنیم، ولی این هیچ چیزی نداره، هیچ به اصطلاح گارانتی نداره، هیچ ضمانتی نداره که این کار بخواد انجام میشه. بعد مسئله دیگه اینه که کسانی که فرار میکنن و میان به اینجا خواهان زندگی، کار و آموزش هستند در رواندا، معلوم نیست اصلا برای مردم خودشون کار ندارن، چه برسه به اینکه بخوان به پناهنده ها کار بدن یا آینده‌ای برای اونها باشه. را از یک زندگی دشوار گریختن و میخوان بیان یک جایی که امنیت داشته باشن. اونو میفهمم خانم تبری، ممکنه اگه مرزها باز باشه نیمی از مردم جهان بخوان به کشورهایی که اقتصاد بهتری دارن برن. درسته، ولی به هر حال اونهایی که جونشون رو به خطر میندازن و به این سفر تن میدن حتما در معرض خطرهایی هستن که فکر میکنن این خطر رو به جون خریدن، برای اینکه بعضشون اگه بمونن بدتر از میشه. شما تازگی میبینید چقدر آدم‌ها کشته میشن، غرق میشن در این کشتی. یعنی این افراد میدونن که چه خطری در برابرشونه، ولی باید دید که چقدر اون چیزی که زندگی که دارن دشوار هستش که حاضرن خطر رو به جون بخرن. بنابراین من فکر میکنم یکی از راههایی که جلوی این گرفته بشه باید به کشورهایی که اینطور مثل ایران که اینطور برای شهروندانشون مشکلات امنیتی، مشکلات زندگی فراهم میکنن، کمک کنن که اون قوانین اونجا، اون دولت‌های اون کشورها عوض بشه. ممنونم از شما. شهران تبری، روزنامه‌نگار از لندن. شبکه حقوق زنان افغانستان، پاکستان و هند گزارش داده که حدود 88% زنان افغانستان به خدمات پلیس و دادگاه دسترسی ندارند. این پژوهش بر اساس گفتگوهای آنلاین میان زنان در 11 استان افغانستان انجام شده. گزارش میگه برهم خوردن نظام قضایی باعث محدود شدن دسترسی زنان شده. همینطور تعداد زیادی از زنان تمایل ندارند که محاکم طالبان به قضایای اونها رسیدگی کنه. گزارش دیگری از این نهاد گفته حضور طالبان بر وضعیت زندگی زنان افغانستانی پناهجو در پاکستان و هند هم تأثیر گذاشته. همکارم رازی دانش اینجا در استودیو با ماست. پیش از هر چیز این پیامد محرومیت زنان از این دسترسی به یک دستگاه قضایی کارآمد چه است؟ چه اتفاقی برای اونها میفته در جای مثل افغانستان؟ ببین، اگه اول بخوایم بررسی بکنیم ببینیم که پیش از سرکار اومدن طالبان در افغانستان چه وضعیتی برای زنان بود، میتونیم با مقایسه بگیم که خب الان چه وضعیتی دارن. قانون اساسی وجود داشت در افغانستان، دادگاه احوال شخصیه یا همون دادگاه مدنی بود، قانون منع خشونت علیه زنان بود، دادستانی مربوطش بود، وکیلان زن، قضات زن، دادستانهای زن در سیستم عدلی قضایی داشتن فعالیت میکردن. در کنار اینها نهادهای بین المللی وجود داشتن که ناظر بر سیستم عدلی قضایی در افغانستان بودن. بعد از روی کار اومدن طالبان اول از همه قانون اساسی رو ملغا کردن و الان دادگاه‌هایی که برگزار میکنن بر اساس یا قوانین شریعت یا بر اساس بعضی احکام فقهیه که همه اینا اصلا مکتوب نیست، نوشته نیست، یا بر اساس بعضی هدایت‌ها یا حکم‌هایی که دادگاه عالی یا سر محکمه امارت اسلامی صادر میکنه مورد به مورد. پس عملاً هیچ قانون اساسی وجود نداره. سیستمی هم وجود نداره، چون تمامی یا اکثر کسانی که وکیل و دادستان و قاضی بودند یا به نحوی به خاطر حضور طالبان احساس ناامنی کردن از کشور خارج شدن، یا اگر در افغانستان هستند پنهان هستند. عده کمی از اونها فعلا دارن در این سیستم کار میکنن. حالا اینایی هم که کار میکنن تمام اینها مرد هستن. الان توی کابل مثلا شاید اندازه انگشتان دست وکیلان زنی باشند که دارن کار میکنن، اونم به شکل غیر رسمی، به خاطر اینکه امارت اسلامی جواز کاری وکیلان زن رو تمدید نکرده. وکیلان مردی هم که دارن کار میکنن هر چند وقت یک بار مورد اذیت و آزار یا بازداشت نیروهای امارت اسلامی قرار میگیرن به دلایل واهی که اصلا هیچ پشتوانه قانونی هم نداره. حالا وقتی هیچ سیستم قانونی دولتی وجود نداشته باشه، در کنارش این گزارشی که داریم درباره‌اش صحبت می‌کنیم میگه حدود 70% نهادهای بین‌المللی که در خدمت زنان بودند و سعی می‌کردند که بحث حقوق زنان رو در افغانستان نظارت بکنن دیگه فعالیت نمی‌کنن. میتونیم واقعا تصور بکنیم که چه وحشتناک هست اوضاع زنان. بعد تو این شرایط زنان برای حل مشکلات حقوقشون چه کار می‌کنن الان؟ این گزارشی که شبکه زن افغانستان انجام داده یک گفتگوهای آنلاینی کرده با زنان در ولایت‌های
مختلف. اکثر اونها گفتن که ما نمیتونیم بریم، چون اگر بریم به دلایل مختلف به این محاکمی که امارت اسلامی دایر میکنه. اول اینکه خود این محاکم در اونها فساد وجود داره و ما اصلا اعتماد نداریم که کیسمون رو یا قضیه‌مون رو نمیتونیم ببریم پیش اونها، و یا اگر هم ببریم برخورد خیلی خشونت‌آمیز با ما میشه یا برخورد مبتنی بر جنسیت با ما میشه، همون آپارتاید جنسیتی که فعالان حقوق زنان دارن درباره‌اش صحبت میکنن، که نویسنده این گزارش خانم یلدا رویان هم یکی از فعالین در عرصه محو آپارتاید جنسیتی در افغانستان میگه که یافته‌های این گزارش به ما نشون میده که این مسئله واقعا برای تعداد زنان پررنگه. در کنار این خب امارت اسلامی در اون ماهای اولی که اومده بود گفته بود زنان باید حجاب کامل داشته باشن، صورت خودشون هم بپوشونن در انظار عمومی، و اگر زن این کار رو نکنه مرد اون خانواده رو مؤاخذه میکنیم. همینطور که ما دیدیم دخترانی که بی حجاب مورد نظر امارت اسلامی در خیابون‌ها ظاهر شده بودن بازداشت شدن، مردان خانواده اونها بازداشت شدن. پس این مسئولیت زنان رو از شخص خودشون سلب کرده و به مردان داده و این باعث میشه که مسئله خشونت علیه زنان توسط مردان خود خانوادهشون اونجا بیشتر بشه. پس این زنا به خاطر ترس از این مسئله هم که شده، چون اگه یک بار برن دوباره راه برگشتی به خونه ندارن، پس ترجیح میدن که در حد یک مثلا یک حکم محلی یا یک بزرگ خانواده با یک بزرگ محلی کیس و قضیهشون رو حل بکنن. ممنونم از تو راضیه دانش، همکارم اینجا در استودیو، و ممنون از شما که ما رو در این بخش از برنامه 24 همراهی کردید. برنامه رو با تصاویری زنده از نشست مطبوعاتی پنتاگون به پایان میبریم.